روشاهی نمکنه مونشا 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 ای برنو نمیبره گیره نکن امروز دیدی نگو که پدر نداری مادر نداری خدای لایم همین بچهای غریب و بچهای مسافر پروردگار تن جانشون صحت کنه که همون کمک و دستگیری میکنن فرزند. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که شما در حیات خود تمنا کنین آرزو کنین که الله شما را مثل دو نفر کنه. یکم شخصی که الله برای او پول و مال داده است، او را پولدار کرده است و همون پول و مال در اختیار وی داده است. با پول و مالی که داره در راه دین خدمت میکنه، برای مردم خدمت میکنه، از زمین جنت میخره. یعنی هر چیزی که از پول و مال داری در راه الله دادی، اونم را با خودت میبری، باقی موندهش نمیدونی کی میخره. ماه بیبی اما اصلا خلا جان نغزن سازن خوبه خلا جان اصلا مفا جان شما راه گشتن نمیتونه بده شما جانمه. السلام علیکم مردم و خواهران گرامی. هر یک برادر و خواهر را به کار خیر دعوت میکنم که چه قدر میتونه 100 روبل 500 روبل 1000 روبل قدرت به توانایی. مردم و خواهران گرامی، این اولیایی که میبینین حقیقتا احتیاج به کمک ما و شما دارن. بی‌طرف نباشین، کمک خودتون دریغ ندارین. الله نگهبانتون باشه. پروردگار خیر کارگیش به درگاه خود قبول گردونه، پردانداش تن جان صحت یا عمر دراز یا به کاروش و برکت وای کنه. دست پرسندش دست خیرشون با رویتر وای کنه. خدا خیرشون قبول بگردونه. باشون شما خدا عمری فرزندشون درست کنه. در این زمان تنج و امانی خدا جزشون در پوشون خور نزنه میابد. خیری کارگیشون با درگاه از قبول کن. دوستانی که عاقل هستین میفهمین، از مالی که دارین در راه خدا صدقه کنین. حق فقرا را جدا کنین، حق فقیر را جدا کن، الله در مالت برکت میده. همه چیزا را مهاجرات در شما روی کردن، در حقشان یاد دعا کنه. یا نابینان معلومه باشه هم نابینان کمپیر وای دارن فراموش خاطری دارن، پسرشون جوان گذشتگی است در سر مدش آورده بودن برای خاطر رشتگی سلامتشون دعا کنه در حق غریب. مردم و خواهران گرامی، همین اویاکسی که ما داریم از همین اویاکسی یک مقدار شاید در کارهای خیر رسخود کرده است و هر یک برادر و خواهری که از اویاکسی ما استفاده می‌برد، از اویاکسی ما خریداری میکند، انشالله که در کار خیر خوش میشود. و هر یک برادر و خواهری که میخواهد بلیط خریداری کند، مرحمت ما نمره اویاکسی را میمونم. بی‌طرف نباشین، در کار خیر، در کار خوب دستگیری کنین. الله نگهبانتون باشه. سلام علیکم و رحمت الله.